عملیات والفجر مقدماتی. دشمن بعثی با تمام قوا و به کمک 3 کانال بزرگ و میادین مین بیشمار قصد مقابله با پیشروی رزمندگان اسلام به فرماندهی شهید محمود ثابت‌نیا و شهید علیرضا بنکدار را دارد. دشت فکه بهمن 61 اولین شب محاصره. نبینم خسته شدی. خسته نیستم، ولی انگار که داریم تو گل را میریم. ذکر بگو علی آقا، از ائمه مدد بگیر، قوت میده به پاهات. کجا میری؟ پلا سنگینن، میرم کمک بچه ها. دمت گرم پهلوون، کار درسته. بدش به من برادر. من تازه گرفتمش آقا ابراهیم. حمید خیلی وقت پل رو شوناشه. هر دوتاتون یه نفسی تازه کنید. لا حول ولا قوة الا بالله. خدا حفظت کنه برادر. قسمت 7، شروع کارزار. خیالتون بابت نهایت همکاری ما راحت باشه. تعدادی از نیروهای ما با لباس و اسلحه و ظاهر نیروهای ایرانی به عنوان نفوذی چند ماهه که دارن کار میکنن. اجازه میدید یکی از نیروهای ستون 5 ما خدمتتون برسن؟ ها؟ بله بله. ملاحظه بفرمایید. لباس و ظاهرش دقیقاً مثل سربازای خمینیه. بحرام این فوق العاده است. اول فکر کردم یکی از بسیجی هست. خب قراره چی کار کنه؟ ساده است. بهترین نیروهای نفوذی ما وارد جبهه ایرانیا میشن و قبل از رسیدن به مواضع ما الله اکبر میگن. اینجوری زودتر از حمله ایرانی ها عملیاتشون لو میره. به نیروهای ایرانی وعده اماننامه و زندگی تو اروپا رو میدیم. رو بیستیم فرماندهان گردان ها و قرارگاه هاشون میریم و اطلاعات غلط بهشون میدیم. احسنت احسنت. بله، تو ستونه ها و دسته های نیروهای ایرانی شایعه عقب نشینی پخش میکنیم. خوبه، خیلی خوبه. ببین آقای بحرام، ما تحمل شکست دیگه ای رو نداریم. ایرانی ها قصد دارن جنگ رو وارد خاک عراق بکنن. طبق قرارداد صلح ما بین سازمان مجاهدین و قائد اعظم صدام حسین، شما باید نهایت تلاش برای به شکست کشاندن عملیات نیروهای ایرانی رو انجام بدید. رئیس صدام حسین به شما امید بسته. لیاقت خودتون رو ثابت کنید. قربان، ما همه جوره در خدمت شما هستیم. یکم استراحت کنید.
چقدر این پلا سنگینه آقا ابرام. واسه رد شدنمون از کانال لازمه. نباشن بد گیر میکنیم. اتفاقی افتاده؟ دستور توقف بده برادر بنکدار. برای چی؟ 8 کیلومتر راه اومدیم. بچه‌ها نفسی تازه کنن. یه دست خستگی تجهیزاتشون رو رها کردن تا سبکتر راه برن. فقط 10 دقیقه استراحت بده ابراهیم. بچه‌ها یه خورده استراحت کنیم. بشینید. برادر بشین. 10 دقیقه استراحت 10 می‌کنیم. دقیقه استراحت میکنیم. بشین برادر. بشین خستگی در کن. مستقیم برو برادر. ماشاءالله سریعتر برو به گردان میرسی. بلند شو برادر. یا علی بگو. خیلی راه تا کانال مونده. نه چیزی نمونده. اسلحه و کوله پشتتو بده بیارم. خدا خیرت بده پهلوان. گردان وایساده تا بچه‌ها یه نفسی تازه کنن. تو هم یه استراحتی بکن. ممنونم. بفرما آب. ممنون. تشنم نیست. ماشاءالله. دوباره چی شده؟ ماشاءالله بعد 8 ساعت پیاده روی انگار اصلا خسته نیستی. کی خسته است دشمن. ماشاءالله. ماشاءالله. عجب شب تاریکیه. توکلت به خدا باشه. اون چیه داشت ابرام؟ نوره رو میگی؟ آره ستاره است یا نور چراغه؟ بذار ببینم. نور چراغه. آره چراغ. اونجا باید تپه دوقلو باشه. محل استقرار دشمن. چه خبره؟ تو بیار پایین. کیه داره داد میزنه؟ ساکت. کسی از جاش تکون نخوره. شک ندارم که این یه علامت به دشمنه. یعنی چی؟ این که یه نفوذی بین ماست. ای فاک. با این کارش گرا میده به دشمن. هر طور شده گیرش میارم. بخوابه رو زمین. فقط گروهان یک اونجا نگه دار. بقیه بچه ها تپه دوقلو رو دور بزنن برن سمت کانالا. بگو فرماندهشون بیاد پیش من. چشم برادر. مهدی محمود. مهدی محمود. الله اکبر. برو زودتر خاموشش کن. دارمش داشت ابرام. یا
میخواد تا روشن شدن هوا بار اینجا معطل کنه. اون وقت از عملیات اصلی جا میمونی. تو با گروهانت بمون و با دشمن تو تپا درگیر شو. من بقیه گردان رو میبرم سمت کانال. چشم حاجی. سمت کنال برادرها همه سمت اولی کنال. مشکل چیه؟ چرا سیم خاردها بریده نمیشه؟ حاجی این سیم خاردارها جدیدن. تا حالا همچین چیزی ندیده بودم. میشه کاری کرد؟ چند تا رزمنده ورزشکار بهم برسونید. گالی بکن. ماشاءالله خلقون. الحمدلله معبر باز شد حاجی. برید سمت کانال برید. سریع‌تر رد شید. برو سمت کانال. همه به طرف معبر. همه برید سمت معبر. برو جلو. برو ماشاءالله برو. عجله کن برادر بجو. برو وانشتا. خود برادر. طرف نه این بر میدونه مینه. برگرد نرو. اونوری نرو. فقط این معبر بازه. به طرف معبر. ماشاءالله برید سمت کنال. ماشاءالله چیزی نبوده. ماشاءالله دل مرا عجله کنید. باشین. الله اکبر از این کانال. چه عمقی داره. هر کی بیفته تو شهید شدنش حتمیه. نافوس بد نزن برادر. نافوس بد کدوم اخفی؟ این همه مینه والمری و فوگاس رو نمیبینی کف کانال؟ درسته که همه ما اومدیم جبهه شهید بشیم، اما نه اینجوری. شما چطوری دوست داری شهید بشی ها؟ شهادت لیاقت میخواد. دست من و تو نیست که اون بالایی باید بخواد. درسته؟ یه بار دیگه از این حرفا بزنی میفرستم تقبا. حواستو خوب جمع کن. منظور خاصی نداشتم اخوی. ببخشید.
برای یکی یکی پشتم رد شید. ماشاءالله بچه ها سریعتر سریعتر. کانال سوم نمونده. بوده ماشاءالله. سریعتر حرکت کن. برو برادر. بدوید بچه ها، دیگه چیزی نمونده.